خیلی آدمم. پیر زمان بر توسن سپیدش رهوار، بیدرنگی یا شتابی شه رفتم را ره سپار. آنک سواد شهری از دور، شهری شکوهمند در مشرق فلک، وین شهر هفتم است، شهری که جاودان بهار است و از مهر و مهربانی سرشار است جانهای مردمانش. الا دروازه‌بان شهر، منم پیر زمان، برخیز و در بگشای، در بگشای. شما مردم، شما ای آشنا مردم، دروازه را از مهر بگشایید. به جان سوگند، به مهر جاودان سوگند و سوگندی به انسان، این شکوه روشن هستی منم، من آشنا مردم که شهر آشنایی را گذر دارم. شگفتا، راستی این است آنچه می گفتند، شهری که جاودان بهار است و جان مردمانش از مهربانی سرشار است. رهگذاری نیست، رنگی نیست، یاری نیست، یاران را چه شد؟ دوستی که آخر آمد، دوستداران را چه شد؟ لعلی از کان محبت بر نیامد، سال هاست تابش خورشید و سعی باد و باران را چه شد؟ کس نمیگوید که یاری داشت حق دوستی، حق شناسان را چه حال افتاد؟ یاران را چه شد؟ شهر یاران بود و جای مهربانان این دیار، مهربانی کی سر آمد؟ شهر یاران را چه شد؟ گوی توفیق و کرامت در میان افکنده اند، کس نمی آید به میدان. شهسواران را چه شد؟ این یگانه جاویدان که درنگی را یک زمان نیاساید، پیر زمان، نه به تن فرساینده نه به جان. نشسته بر گذار شهر، جان افسرده و نومید، با گل راز میگوید. از 6 شهر یکا یک داستانها باز میگوید. من از اقصای آفاق جهانی دور می آیم، گذشته از ستیغ کوهساران و گدار رودباران تا فرود دشت‌های خشک بی فریاد. من از سرچشمه آغاز
من از اعماق تاریکی و از ژرفای بینام جهانی کور می آیم. جهانی جنگل آسا کور، جهانی دد برو چیره، جهانی بینشان از مهر، از اندیشه، از انسان، جهانی سرد و بی آیین، زمین و آسمان تاریک، گویی جاودان تاریک. یک شاخه در سیاهی جنگل به سوی نور فریاد می کشد. اینک طلوع مهر، اینک طلوع رازی روشن از ژرفنای ظلمت بینام، اینک طلوع انسان، راز بزرگ مهر که مهر دیگرش در جان است. اینک طلوع رازی روشن از ژرفنای ظلمت بینام که می نامد با نامهای نیکو، کوه، درخت و جنگل و رود و دریا را.
این داستان پیر زمان بود و قصه شما. اکنون پیر خسته و دلگیر از شهر هفتم رخت برمی‌بندد و یادگار او در این سفر نشانی است و پیامی. انسان برادر من انسان است، انسان آهن نیست. انسان بیمهر کی تواند زیست؟ بیگانه وار تنها نامهربان، چرا که آدمی نقشی نیست بر دیواری، حتی میان قاب و حتی درون خاک. انسان تنها نامی نیست مستور در کتاب، او را میان کوچه بیابید. تاک بیدار، سرو برخاست، خاک گرم و رنگین، برگ سبز و آگاه. از عمق انجماد به ناگاه خورشیدی روییده است. نگاه کن که مرد و کودک و زن پیراهن آسمانشان بر تن، با زنبقها به کوچه آمده. هان ای شهر بزرگ انسان، آگاه باش، آگاهیت رهایی است.